بسم الله الرحمن الرحیم. عشق مرد و در گلویش یک جهان آواز ماند. عشق مرد و در گلویش یک جهان آواز ماند. سر مرگ عشق بر ما همچنان یک راز ماند. سنگ را با اشک خود پرداختم، آبینه شد چون شکست آبینه بر من زحمت پرداز. عرض ادب و احترام دارم خدمت همه عزاداران حسینی در همه مجالس و همه منازل و اعضای حاضر در این مجلس و تشکر ویژه از جناب آقای دکتر ربانی بزرگوار که این مجلس رو ترتیب میدن و همیشه آغازگر این مجلس هستند با صدای سوزناک خودشون. امشب هم زیارت وارث رو، دعای ارجمند زیارت وارث رو با زیبایی تمام برای ما خوندن. بنده هم امشب شعری رو انتخاب کردم از یکی از منظومه های بی‌نظیر عاشورایی، گنجینه اسرار عنوان سامانی، فرازی که مربوط به حضرت علی اکبر است. تا که اکبر با رخی افروخته، خرمن آزادگان را سوخته، ماه رویش کرده از غیرت عرق، همچو شبنم صبحدم بر گلبرق. بر رخ افشان کرده زلف پرگره، لاله را پوشیده از سنبل زره. چون تو را او خواهد از من رونما، رونما شو جانب او رونما. دید شاه دین که سلطان هداست، اکبر خود را که لبریز از خداست. عشق پاکش را هوای سرکشیست، آب و خاکش را هوای آتشیست. شورش صهبای عشقش بر سر است، مستیش از دیگران افزونتر است. اینک از مجلس جدایی میکنند، فاش دعوی خدایی میکنند. مغز بر خود میشکافد پوست را، فاش میسازد حدیث دوست را. محکمی در اصل او از فرع اوست، لیک عنوانش خلاف شرع اوست. پس سلیمان بر دهانش بوسه داد، اندک اندک خاتمش بر لب نهاد. مهر آن لبهای گوهر پاش کرد، تا نیارد سر حق را فاش کرد. هر که را اسرار حق آموختند، مهر کردند و دهانش دوختند. نرگسش سرمست در غارت گریست، سوده مشک تر به گلبرگ طری. آمد و افتاد از ره با شتاب، همچو طفل اشک بر دامان باغ. کی پدر جان همراهان بستند بار، مانده بار افتادن در رهگذار. هر یک از احباب سرخوش در قصور، و از طرف پیچان سر زلفین حور. آستین افشان ز رفعت بر دکان، قاسم و عبدالله و عباس و عام. جام زن با فوج کروبی همه، گام زن در سایه طوبی همه. از سپهرم غایت دلتنگی است، اسب اکبر را چه جای لنگی است. دیر شد هنگام رفتن ای پدر، رخصتی گر هست باری زودتر. در جواب از تنگ شکر قند ریخت، شکر از لبهای شکر خند ریخت. گفت که ای فرزند مقبل آمدی؟ آفت جان رهزن دل آمدی؟ راست بهر فتنه قامت کرده ای، وحش از این قامت قیامت کرده ای. نرگست با لاله در تنازی است،
سنبلت با ارغوان در بازی است. از رخت مست غرورم کرده ای، از مراد خویش دورم کرده ای. گه دلم پیش تو گه در پیش اوست، رو که در یک دل نمی گنجد دو دوست. بیش از این بابا دلم را خون مکن، زاده لیلا مرا مجنون مکن. همچو زلف خود پریشانم مساز، همچو چشم خود به قلب دل متاز. حائل ره مانع مقصد مشو، بر سر راه محبت صد مشو. لن تنالوا البر حتی تنفقوا، بعد از آن مما تحبون گفته او. نیست اندر بزم آن والا نگار، از تو بهتر گوهری بهر نثار. نیست اندر بزم آن والا نگار، از تو بهتر گوهری بهر نثار. هرچه غیر از اوست سد راه من، آن بت من غیرت من بت شکن. جان رهین و دل اسیر چهر توست، مانع راه محبت مهر توست. آن حجاب از پیش چون دور افکنی، من تو هستم در حقیقت تو منی. صلوات عنایت بفرمایید.